سلام و وقت بخیر. خوش آمدید با گزارش دیگری از چینل زول میدیا. چینل ما رو سابسکرایب نموده، منتظر نظریات، پیشنهادات و انتقادهای سازنده شما هستیم. زندگی نامه فرخنده زهرا نادری. فرخنده زهرا نادری در سال 1360 هجری شمسی در یک خانواده روحانی در شهر کابل چشم به جهان گشود و یکی از چهره‌های موفق سیاسی و مدافع حقوق زن در افغانستان شناخته می شود و در این راستا دستاوردهای قابل لمس و چشمگیری داشته است. زندگی بانو نادری از ابعاد مختلف چون آموزش و پرورش، فعالیت‌های فرهنگی، اجتماعی، سیاسی، مبارزات در عرصه‌های حقوق زنان و جوانان زیلن قابل بررسی می باشد. آموزش و تحصیلات. فرخنده زهرا نادری پس از اینکه شامل مکتب شد، دوره ابتدایی و متوسطه را در کابل و بغلان و دوره ثانوی و لیسه را در مکتب هاروی واقع شهر لندن به پایان رساند. وی در سال 2004 میلادی شامل دانشکده حقوق در دانشگاه بین المللی انگلستان شد و در سال 2007 میلادی با کسب سند لسانس از آن دانشگاه فارغ شد. بانو نادری در سال 2008 میلادی از سوی دانشگاه مونستر آلمان در یک بورس تحصیلی جهت اشتراک در کنفرانس بین المللی محکمه عدالت بین المللی عازم آلمان شد و در این کنفرانس موفق به دریافت تقدیرنامه فوق‌العاده در بخش محکمه عدالت بین المللی شد. فعالیت‌های فرهنگی و اجتماعی. فرخنده زهرا نادری از زمان دانشجویی تا اکنون در عرصه‌های فرهنگ و اجتماع فعالیت‌های مثمری داشته است. نخست، فعالیت فرهنگی اجتماعی در دانشگاه. بازسازی کانون فرهنگی حکیم ناصر خسرو بلخی. کانون فرهنگی حکیم ناصر خسرو بلخی در سال 1367 خورشیدی تأسیس و در بخش مختلف فرهنگی در سطح کشور فعالیت داشته است. از جمله دارایی های این کانون کتابخانه عامه آن بوده که بیشتر از 50,000 جلد کتاب های مختلف را در آغوش داشته است. اما در زمان حاکمیت رژیم طالبان در سال 1377 خورشیدی این کانون تاراج کتابخانه آن به آتش کشیده شد. فرخنده زهرا نادری پس از برگشت به افغانستان مسئولیت بازسازی کانون فرهنگی و کتابخانه عامه کانون فرهنگی حکیم ناصر خسرو بلخی را به عهده گرفت و کار بازسازی آن را در برج 1390 به اتمام رسانید و به بهره برداری سپرد. اکنون روزانه صدها تن از دانشجویان و محققان جهت مطالعه و تحقیق در این مکان فرهنگی مراجعه می کنند و به صورت رایگان از خدمات آن مستفید می شود. مدیریت و تنظیم تئاتر حماسی حجت خراسان. تئاتر حماسی حجت خراسان که قسمتی از زندگی حکیم ناصر خسرو بلخی در آن به تصویر کشیده شده است، در سال 1388 از سوی فرخنده زهرا نادری تنظیم و توسط مرحوم استاد عبدالقیوم بیسید پدر تئاتر افغانستان و تیمش کارگردانی و اجرا کردید. همکاری با فدراسیون جهانی سال. خانم نادری در دسامبر 2009 چندین برنامه ای را در هماهنگی با فدراسیون جهانی سال زیر نام صفای شهر برگزار کرد و خود نیز برای تشویق دیگران در این برنامه شرکت کرد. این برنامه پیام سهمگیری و اشتراک در حفاظت و پاکی شهر را به شهروندان ارائه می کند و 124 تن از جوانان که در این برنامه ها شرکت نموده بودند به شمول خانم نادری به عنوان سفیران سال شناخته شدند. ایجاد شفاخانه مطب. شفاخانه مطب در سال 1388 خورشیدی با معیارهای بلند خدماتی از سوی فرخنده زهرا نادری ایجاد شد. انگیزه اصلی خانم نادری در ایجاد این شفاخانه احیای مجدد در بخش سیهی تحت چتر این شفاخانه برای مستحقین می باشد. فعالیت های سیاسی. عضویت در حزب سیاسی. فرخنده زهرا نادری به منظور ترغیب و تشویق زنان و جوانان به سیاست در سال 1387 خورشیدی عضویت حزب پیوند ملی افغانستان را به دست آورد و در همان سال از سوی شورای مرکزی حزب به حیث رئیس امور زنان و جوانان این حزب برگزیده شد. وی همچنان به خاطر سهمگیری جوانان در سطوح رهبری حزب تلاش کرد که در نتیجه برخی از جوانان به شورای مرکزی حزب راه یافت. انتخابات پارلمانی.
وی در سال 1389 اعضای حزب پیوند ملی افغانستان در مبارزات انتخاباتی پارلمانی 1389 خورشیدی از ولایت کابل اشتراک کرد. شیوه کمپاین خانم نادری متفاوت تر از دیگران بود. وی با شعار چادری دریچه قدرت وارد کار و مبارزات انتخاباتی شد و از گذاشتن چهره اش در پوسترهای تبلیغاتی به هدف اینکه مردم باید بیشتر به مفکوره و برنامه یک نامزد زن توجه نموده وی را از ابتدا جدی بگیرند تا چهره اش خود را نمایان کند. وی با به دست آوردن رأی تقریبا 7500 باشندگان کابل توانست در این پروسه موفق شود. اتحادیه بین المللی الپارلمانی فرخنده زهرا نادری در سال 2012 میلادی در 128مین اجلاس اتحادیه بین پارلمانی در کشور اکوادور اشتراک نمود و موفق گردید تا بعد از سالها عضویت افغانستان در این اتحادیه را برای نخستین بار طی یک رقابت جدی رایگیری برای افغانستان عضویت یکی از کمیسیون‌های چهارگانه اتحادیه را به دست آورد. بانو نادری با به دست آوردن 28 رأی موافق از جمع 52 عضویت کمیته دموکراسی و حقوق بشر عضویت این کمیته را از آن افغانستان کرد. فرخنده زهرا نادری در سال 2013 میلادی در 130مین اجلاس این اتحادیه که در کشور ژنو برگزار شده بود در یک انتخابات دیگر به حیث رئیس کمیته دموکراسی و حقوق بشر برگزیده شد و در این رقابت فرخنده زهرا نادری از افغانستان و خانم جمیله نصیف از بحرین اشتراک نموده بودند که در نتیجه رایگیری خانم نادری برنده کرسی ریاست کمیته دموکراسی و حقوق بشر شد. جوایز جایزه صلح در سال 2012 فرخنده زهرا نادری در ماه جولای 2012 میلادی از سوی برنامه انکشافی سازمان ملل متحد در جایزه صلح نامزد شد و در یک رقابت جدی اینترنتی که میان 100 تن از چهره های فعال از 6 کشور جنوب آسیا که در کشورهایشان در عرصه صلح کار کرده بودند جایزه صلح 2012 را به دست آورد.